الشيخ عبد الحق الحنفي حفظه الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. دوستا جای بجای بشینید، دوستا بشین جای بجای. نظر را اخلال نکنید، نظر را اخلال نکنید. انشاءالله امروز آن تشنگی که بنا به غفر داشتیم شهید الاسلام امروز الحمدلله در مجلس تشریف آوردن. الله تبارک و تعالی در علم و احسان برکات نظام کرده. نعره تکبیر، نعره تکبیر. اسلام، امامت اسلامی اخوان شیطانان دوستان از اخلاق کنید، جای بجای بشینید، اخلاق نکنید. دوستان عزیز این بسیار ساتی دوستان بپرگرام کو دیگر سکے زیر تاخیرہ یا ہم سے بلن ورکوم شیخ القرآن والحدیث عالم مبارز المحقق في طريقة رهبر الشريعة مولوي سيد محمد داوود محمدي كديمقراطور خاطر راشد بلا عالم نوينا سامعين راوي مولوي سيد محمد داوود محمدي. نعرة مسلمان بخاخ